میتونم به جرات بگم که فوتبال ایران تا حالا فوتبالیستی به خوبی پرویز قلیچخانی نداشته و نخواهد داشت، چون در هر جای زمین که این فرد میذاشتی ممتاز یاد اون روزگارا بخیر پرویز خان. انشالله که همدیگر ببینیم و چند سبایی که از اون رونده در خدمتت باشیم. بکن همیشه بچه‌هایی که صحبت میکنن، فوتبالیستایی که صحبت میکنن، واقعا اسم قلیچخانی رو وقتی که همه میارن واقعا بلند میشن داراش. هیچ زمانی نبوده یک فوتبالیستی بیاد این پرویز قلیچخانی بشه که در تمام نقاط بازی بکنه و بزرگ مرد فوتبال ایران لقب بگیره. یه پنالتی شد، خب من اون موقع 17 سالم بود، رفتم بهش گفتم که پرویز خان این توپ رو گل کنی، خندید یه دستی کشید سر منو گفتش که برو به دروازه‌بان حریف بگو من میزنم این سمت راست اون بالا. من فکر کردم شوخی میکنه، بعد توپ رو کاش همونجایی که گفته بود زد، فقط گلر تیم حریف اینجوری نگاش. بعد اومدم بهش گفتم پرویز خان دست درد نکن عجل جایی زدی. پرویز یکی از فوتبالیست‌های نادر این مملکت بود. من پرویز قلیچخانی رو بهترین بازیکن میدونم به دلیل اینکه بازیکن قدرت، سرعت، جهه، اضافه به اینکه زمانی هم که فوتبال میکرد دوام زمانش بیشتر از همه فوتبالیست‌های دیگه بود. حسن دیگرش هم این بود که واقعا در چندین پست راحت میتونستش انجام وظیفه کنه، چون من از روز اولی که این کارو شروع کردم تیمداری کردم به عنوان مربی، میگم خوش به حال مربی که همچین بازیکنی که برایش قلیچخانی داشته باشه یا داشته. اندیشه ها و روحیه قلیچخانی رو میتوان با دیگرگونی و تغییر و تحول در ساختار اداره ایران همراه و همگام به حساب آورد. از دید قلیچخانی زمانی برای دستیابی به آرزوها ساخت. پرویز خان در آن هنگامه در بیرون ایران بود و در اولین فرصت با دنیای امید و شوق و ذوق به وطن بازگشت تا روزهای او را برسد. جمهوری اسلامی از اولین روزهای انقلاب سعی میکرد که این دانه درشتهای ورزش ایران را با خود همراه کند، ولی از همان فردای انقلاب برایش روشن شد که این ماهی درشت ورزش ایران که از سالهای دور با سیاست نیز آمیخته است و عدالت اجتماعی سلاحه زندگیش بوده به هیچ وجه در طول رژیم آخوندها گیر نخواهد کرد. قلیچخانی پس از بازداشت سه روزه‌اش در سال 1360 تصمیم به خروج از ایران را گرفت و از راه کو و دردسرهای فراوان به ترکیه گریخت و پس از یک سال در فرانسه مستقر شد. نگرش قلیچخانی در پی سالهای اول زندگی در فرانسه او را به این حرکت واداشت تا تلاش و کوشش خود را معطوف کارهای فرهنگی کند و مجله آرش را بنا نهاد تا خدمت را در آگاهی و رشد اندیشه‌ها بیابد. فقط خدا می‌داند که قلیچخانی مجله وزین و ارزشمند آرش را با چه خونه‌دلی به راه انداخت و هر شماره را با چه مشقتی به چاپ رساند و منتشر کرد. 110 شماره آرش در 23 سال با زحمت و رنج و شبان‌روزی منتشر شد و سردار قلیچ در این راه نشان داد که مرد میدان است و سختی‌ها و دشواری‌ها را هرگز حریف نمی‌شناسد. در تمام سال‌های انتشار آرش، پرویز خان در هر شماره به یک موضوع و پدیده اجتماعی پرداخت که به راستی با نگاه کارشناسی و تخصصی توسط بهترین‌ها همراه بود تا یادگاری باشد برای نسل‌های آینده. هر آغازی با پایان روبرو خواهد شد و آرش قلیچخانی نیز سال پیش با شماره 110 به تاریخ پیوست تا پرویز خان فصل تازه از زندگانی پرفراز و نشیب خود را آغاز کند. چهره ماندگار فوتبال ایران که به باور بسیاری بزرگترین بازیکن در تاریخ فوتبال ماست، آرش را به گونه‌ای پرداخت و انتشار داد که بدون تردید مثل فوتبالش ماندنی خواهد بود و آیندگان از هر دو فراوان خواهند گفت. پرویز خان چرا از ایران اومدی بیرون یا به واقع فرار کردی؟ ببین واقعیت اینه که منم مثل همه آدما که در تو دوره سلطنت قبلی، یعنی دوره رژیم شاهنشاهی، به هر حال معترض معترضینی بودم، کمبودهایی رو می‌دیدم، عدم آزادی رو می‌دیدم، زندان بود، شکنجه بود، اینا همه دیگه وجود داره، نیاز به توضیح نیست. بلتب به هر حال طرفدار انقلاب بوده، همچنان که همین الانم هم که اینجا نشستم من طرفدار انقلاب کردنم. انقلاب به معنای دگرگونی کامل تو جامعه و رفتن به سوی تغییر تحول اساسی به طرف عدالت اجتماعی. برای همین چون بودم رفتیم دنبال این که اون آخر سر این اختلاف مسائلی که به وجود اومد داشت به انقلاب منجر میشد. ولی واقعیت اینه که من بارها اینو گفتم، عدم در واقع تسلط دانش سیاسی روشنفکرای ما که منم یکی از اونا باشم، کوچکترینش باید باشم،
در واقع برداشتی که داشتیم از این حرکت و چیزی که داشت جای این میومد خودشو مستقر کنه نمیدیدیم. و من شاید این کلمه بعضی آنها من به بیسوادی رفتش میدم، به بیسوادی، به بیدانشی. این بیدانشی هم محصول شرایط اجتماعی میدونم، اینو بارها گفتم، شرایط اجتماعی قبلی. اگر در کشوری که درست دیکتاتوری فردی شاه بود ولی اگه اجازه میداد آزادی باشه، اگه اجازه میداد کتاب خون باشه، هر دانشجو با جرم که خوندن دوتی کتاب به قول خودش زاله نمیگره بنزه تو زندان، آیا این مردم ایران عکس خمینی رو تو ماه میدیدن؟ دیدن عکس خمینی تو راه یکی از بزرگترین فاجعه ها برای رژیم قبلیه. رژیم قبلی که تمام پول رو تو مسجدا میداد، همین آخرین بودجه مدرسه فیضیه 47 میلیون تومان بود دوره آموزگار و آموزگار قطع کرد موقعی که اومد بعد از هویدا سر کار. خب این پول تو کوره عقب افتاده ترین دهات آخونده از مدرسه فیضیه یه نفر میفرستن اونجا برای پیشنوازی. برای همین شما وقتی از ایران اومدی بیرون رفتی سراغ کارهای فرهنگی در آره نه حالا اون داره این احساس هر اون حالا جای، ولی میخوام اینو بگم که این باعث شد که این حکومت روحانیون دست بالا رو پیدا کنن، ضمن این که اینا از مشروطه خیز قدرت سیاسی برداشته بودن. من حداقل از زاویه خودم شرایط به گونه ای شد که دیگه بسیار سخت بود و من با اون وضعی که در دوره شاه به وجود اومده بود اون مسائل اگه واقعا میگرفتن دوچار مشکل حتما میشدن، فشار میوردن. ضمن اینی که دوستانم هم از من میخواستن که زودتر بیام بیرون اینجا امکاناتی بتونم فراهم بکنم، به همین خاطر اومدم از ایران بیرون. یه سال من یه سال ترکیه بودم، بعد یه سال اومدم فرانسه اونجا مستقر شدم، باز همچنان یه سال نیم داشتم با تشکیلات سازمان دو سال کار میکردم، بعد استعفا دادم از کار تشکیلات سیاسی، از سازمان اومدم بیرون، رفتم به طور منفرد شروع کردم دنبال مجله رفتن، یه مجله فرهنگ اجتماعی سیاسی را بندازم که محصولش رو آرش اشان. آرش از کدام؟ آرش در واقع آرش ما یه مجله‌ای داشتیم به اسم آرش، مال سیروس طاهباز در می آورد اینو دوره شاه، بین 12-13 شماره فکر کنم 10 شماره در اومد که بیشتر روشنفکرای به هر حال چپ و روشنفکرای به هر حال ملی تو این مجله قلم می‌زدن و نام و خوشنام بود که اداره امنی سانسور زمان شاه بس این مجله رو تعطیل کرد، بعضیاشونو گرفت. و همین خاطر فکر کردم یه پیشینه خوبی داره این اسم و گذاشتم آرش، یعنی واقعیتش از اینجا این اسمو انتخاب کردم. شما در یکی از این شماره‌های مجله آرش به طور خیلی مستند به مسئله قتل همسر ناصر محمدخانی پرداختید. همین جان واقعا این یکی از فجایعیه که تو جمهوری اسلامی فقط آدم میدونه بگه که نمونش به وجود میاد. موقعی که در واقع اتفاق افتاد، اول زن همسر محمدخانی میگفتن به ضرب چاقو مرده، اینا گویا آلمان بودن و علی پردین بلافاصله اونجا تصمیم میگیره که محمد خانی رو زود برگردونه ایران که وحید قلیچ هم یکی از بازیکنان اونم همراه میکنه، این که بیاد ایران. میاد ایران، اونجا این پرونده بالاخره بسته میشه و اغلب اینا رو میبرن دادگاه، به هر حال بازجویی میکنن، همه رو میخوان، شاهدا رو میخوان، تا اینکه بالاخره دادگاه دادگستری پرونده رو رد میکنه، میگه اصلا ناقصه، این پرونده هیچ نشون نمیده که این زن قاتله و بریم پرونده رو تکمیل کنیم. برای این پرونده تشکیل شدن اگر اشتباه نکرده باشم 3-4 سال طول میکشه. بعد 3-4 سال پرونده شهلا زاهد و که معشوقه محمد خانی بوده، اون خیلی دوست داشته که به عنوان قاتل زنش معرفی کرده بودن، پروندهشو میدن به اداره دادستانی برق و آب، وزارت برق و برق و آب و برق. دادستانی اونجا پرونده رو به جریان میندازه، محمد خانی رو میان راضی میکنن، میره با شهلا زنداد تو زندان صحبت میکنه، میگه چون تا اون موقع شهلا قبول نمیکرد و حتی در واقع مسئول اداره 10 آگاهی تهران که حتی دوره شام این اداره یکی از اداره های مخوفه، یعنی از اول هر کی وارد میشد میزدن، الان هم همونطوره، مغر آدما رو مغر بیارن. اون مسئولش اومد خارج فرار کرد دیگه، اونم
اون میگه مثلا این ضربات چاقو مال زنی به این زدن، یه مرد زده، مثلا امکان نداره، هم چیزی وجود نداره. یا اسپرمایی که پیدا شده اینا همه رو توضیح داد. همون افسر هم ظاهرا از ایران فرار کرد. فرار کرد. آره از ایران فرار کرد، اومد اروپا، رفت سوئد، اینا رو همه رو تو مصاحبه‌های رادیویی گفت. بعد شهلا زاهد و محمد خانی میره زندان، چون میدونست شهلا خیلی دوستش داره، میگه تو قبول کن که قتل مرتکب شدی، من میارمت بیرون. بالاخره شهلا هم قبول میکنه، چون شهلا با محمد خانی تو اون خونه امنی که داشتن با هم، با تاونی بودن، حافظ تاونی دروازه‌بان راهم بود. بله. حافظ تاونی با وزارت اطلاعات کار میکنه، من عضو وزارت اطلاعاته. حافظ تاونی سرمایه بزرگی با پدر زن محمد خانی سرمایه گذاری کرده بودن در قطر برای ساختمان سازی. حافظ تاونی پول گنده همسر محمد خانی پیش تاونی بود و بهرهشو میداد به تاونی. همه اینا رو روزنامه های ایران نوشتن. بله. تو آرش هست، تو آرش در واقع 109 هست، میشه مراجعه کرد ببینن. و همه اینا رو تو روزنامه های ایران نوشتن. بعد محمد خانی بالاخره میره تو دادگاه، به میگه شهلا زاهد وقتی قبول میکنه که مثلا این کار کرده، اون میگه میاره یه مرتبه میبننش پای اعدام، که تازه شهلا زاهد متوجه میشه که کلک خورده. به همین خاطر یه خانومی متاسفانه اسمم یادم نمیاد، که البته تو روزنامه هست، اسمش مستندساز، این خانوم ایرانی میره اونجا تو دادگاه دنبال همه اینا بوده و نشون میده که چجوری در واقع شهلا زاهد رو بی خودی اعدام میکنن. شهلا زاهد رو وقتی روزی که میخوان اعدام بکنن، محمد خانی با پسرش میره روز صبح زود که اعدام میخوان بکنن، میره اونجا و چارپایه زیر پای شهلا زاهد و پسر محمد خانی با لگد میزنه میندازه. و محمد خانی میاد مصاحبه میکنه، میگه که راحت شدم، حالا با خیال راحت میرم دبی استراحت بکنم، برگردم شاید فرم پیدا بکنم. و این یکی از فجایع و در واقع قاتل اصلی، قاتل حافظ اصلی حافظ تاونی، محمد خانی و وزارت اطلاعاته، اونا دست داشتن و بیشتر تاونی. و حتی به اعتقاد من خود محمد خانی میدونسته، چون وقتی پروین محمد خانی و وحید قلیچ رو سوار هواپیما میکنه، وحید قلیچ در بازجویی های دادگستری میگه میگه که محمد خانی تو هواپیما به من گفت، گفتم دیدم یه خود ناراحت اینا بودم، مسئله این هر زدم، گفت من میدونستم اینا بالاخره کار خودشونو میکنن. دقیقا. یعنی میدونسته یه اتفاقاتی میخواد بیفته. به همین خاطر واقعا باید آدم تو محیط ورزش، اگر یک دهم این آدم ها حتی شبیه که این که نه، یعنی واقعا بدونه که آدمایی که وابسته به قدرت میشن باشن، شما مطمئن باشین هر خرابکاری میکنه. و نمونش هم محمد خانی. و متاسفانه جمهوری اسلامی کاری کرده که همون حرف اول شما که مسئله سیاسی، پیام به این ورزشکارا مرتب داده که آقا ماشین پراید نمیدونم چند میلیاردی سوار شو، 4 میلیاردی خونه، 18 میلیاردی داشته باش، ولی اما گرد سیاست نگرد. یعنی گرد این که به چه وسیله‌ای با چه مسائلی میشه به زندگی خوب بهتر، با چه روشی بهتر برخورد کرد که زندگی بهتر بره جلو. میگه فقط دنبال پول باشو یه زندگی فردی. حبیث خان، شما در آخرین شماره آرش می نویسی که من آرش رو نامه‌هایی به جانب وطنی که دیگر نیست میپنداشتم، وطنی که سال‌هاست بغض مادران خاورانش، رنج کودکان پدر دست دادش و مقاومت زنهایش اشکای شبانم شده، و همواره از خود پرسیدم آیا روزی در وطنم که دیگر نیست یکدیگر با آغوش خواهیم کشید؟ هرچند که اسلامگراها همه هستیم را غارت کردن، ولی آرمانهایم هنوز باقی است. آرمانهای شما چیه؟ ببین امیر جان، این یه واقعیته. آرمانهای من مال همون آرمان همون کساییه که تو خاوران خوابیدن. خاوران در واقع مقبره کمونیستای ایرانه. خاوران توش مسلمون دفن نشده. تو خاوران هزاران کمونیست و شبانه سربدار کردن و تیرباران و در گورای جمعی دفن کردن. آرمان من آرمان عدالت اجتماعیه، آرمان من آرمان آزادیه، برابریه، بی‌عدالتیه، یعنی در واقع بودن بی‌عدالتیه. و این آرمان منه. آرمان من اینه که ما انسان‌ها آزادیم، هر جوری دلمون میخواد فکر کنیم، هر جوری که میخوایم زندگی بکنیم، در چارچوبه قوانین عرفی که با اکثریت مردم، دخالت اکثریت مردم تصویب میشه و به قانون اساسی تبدیل میشه، نه از ما بهتران یا از ما نمیدونم روی عده روشنفکر یا بالا نشینا بیان برای خودشون هر غلطی که دلشون میخوان بکنن.
من چون اینجوری میبینم برای همینه که میگم اونجا میگم واقعا من احساس میکنم وطنی همونده. کدوم وطن؟ وطنی که این همه جنایت داره توش میشه. همین الان تو همین حکومتی که روحانی اومده سر کار، آقای کلیک‌دار، اعدام ها بیشتر بوده، فشارهای سیاسی بیشتر بوده، ولی به گونه ای رفتار میکنن که مردم رو بکشونن پای صندوقای رای. آرمان من اینه، آرمان همین است که میگه تو خاوران خوابیدن. شما نگاه کن هیچ کس جرئت نمیکنه، همه از موضوع خاوران سوء استفاده میکنن برای زدن جمهوری اسلامی، ولی هیچ کی این واقعیت رو نمیگه که اونجا گور کمونیستای ایرانه. میتونه آشی میتونن مردم با کمونیستا بد باشن، هیچ اشکالی نداره. ولی چرا نباید بگن آرمان اونجا کیان خوابیدن؟ اونا ایدئولوژی اونا احساس اونا چی بوده؟ چه آرمان خواهی داشتن؟ یعنی همون سوالی که تو زندان میکردن، کمونیست یا مسلمان؟ همون دقیقاً این دیگه باید باید. من متاسفانه حتی یه سری از ملی مذهبی ها که هستن، انسان های خیلی خوبی هم هستن، هر کدومشون از زندانی کشیدن، ولی اونام حتی در بحث هاشون نمیگن که خاوران گور کمونیست هاست، میگن خاوران گور جووناییه که نمیدونم رفتن جلو دادگاه امثال هم وایسه. شما در آخرین شماره آرش، شماره 110، اعدام ها رو محکوم کردی و گفتی به این نقطه رسیدی که بایستی نذاریم دیگه اعدام تو جامعه انجام بگیره. و فکر میکنم در این رابطه مطلبی هم دیگه داری میخوای با بیرندگاه ما در میون بذاری. ببین، من اعتقاد دارم که واقعا لغو حکم اعدام یکی از مسائل مهمه. انس جوشن فکرها مخصوصا فرق نمیکنه با چه نگاهایی باشن، ملی مذهبی باشه، هر که اگه روشن فکره، اگه به عدالت، اگر به آزادی و برابری اعتقاد داره، باید بدونه که اعدام چیز وحشتناکیه. دقیقا. برای همین باید طرفدار لغو حکم اعدام باشیم. و اگر در ایران ما بتونیم اینو جا بندازیم که چنان که الان عده‌ای هستن که دارن کار میکنن، به نظر من اون تنابی که قرار 10 سال دیگه 20 سال دیگه به گردن جوانای ما بیفته، اون دیگه وجود نخواهد داشت. همین الان یه اطلاعیه هست، مال در واقع اگه اجازه بدی من بخونم، اینو بد نیست واقعا بتونه آدم بگه، مال انجمن دفاع از زندانیان سیاسی عقیدتی تو ایرانه. بهروز آلخانی به اتهام محاربه اعدام شد. ادامه اعدام ها در ایران در متن عادی سازی روابط جمهوری اسلامی و قدرت های بزرگ. خبر مثل همیشه کوتاه و مرگبار است. بهروز آلخانی زندانی سیاسی کرد پس از تحمل 6 سال زندان و انواع شکنجه های روحی و جسمی به همراه 5 زندانی که در رابطه با قاچاق مواد مخدر دستگیر شده بودند، سحرگاه روز چهارشنبه 4 شهریور ماه اعدام شد. به این ترتیب رژیم جمهوری اسلامی در زمان ریاست دولت اعتدال آقای روحانی با شدتی بیشتر از پیش، همچنان بی‌توجه به تمام درخواست‌های سازمان‌های دفاع از حقوق بشر، سیاست اعدام بی‌وقفه را ادامه می‌دهد. این در شرایطی است که به دنبال توافق اولیه در مورد انرژی هسته‌ای رژیم، دولت‌های اروپایی برای عادی‌سازی روابط خود با جمهوری اسلامی از یکدیگر سبقت می‌گیرند. به دنبال سفر یک وزیر و هیئت بلندپایه کارفرمایان آلمانی در فردای امضای توافقنامه وین، لورنس فابیوس وزیر امور خارجه فرانسه نیز به ایران رفت و از روحانی برای بازدید از فرانسه دعوت رسمی کرد. پس از آن ماتئو رنزی او را به ایتالیا دعوت کرد و همزمان با اعدام آلخانی رئیس جمهور اتریش اعلام کرد که به زودی به ایران خواهد رفت. بدین ترتیب معلوم شد که تنها مشکل عادی سازی روابط فیمابین مسئله هسته‌ای و خطری که از این طریق اسرائیل را تهدید می‌کرده بود. اجازه ندهند که جمهوری اسلامی با استفاده از فضای ایجاد شده پس از توافق هسته‌ای و با تکیه بر حرص و آز دولت‌های سرمایه‌داری غربی به لاپوشانی سیاست‌های سرکوب همه جانبه و خونین خود بپردازد. ما باید برای افکار عمومی این کشورها توضیح دهیم که داشتن روابط عادی با جمهوری اسلامی ایران نباید به معنای چشم‌پوشی از واقعیت جهنمی زندگی مردم در ایران و نادیده گرفتن سرکوب همه جانبه و بی‌امان فعالین جنبش‌های کارگری، اجتماعی، زنان، دانشجویان و فعالان جنبش‌های خلق‌های تحت ستم ایران باشد. نه به اعدام، برای آزادی بی‌قید و شرط زندانیان سیاسی و عقیدتی در ایران. زنده باد آزادی، انجمن دفاع از زندانیان سیاسی و عقیدتی در ایران. انقلاب اسلامی را باید همچون یک بیل به وسط سرزمین ما دانست که همه چیز را زیر رو کرد و ارزش‌ها فرو ریخت تا ضد ارزش‌ها حاکم شود. روح‌الله خمینی درباره ورزش در همان اوایل انقلاب
یک جمله رو به زبان آورد و آن را بر در و دیوار ورزشگاه کوبیدن و آویزان کردند و این فرمایش چنین بود: من ورزشکار نیستم، اما ورزشکاران را دوست دارم. جمله ریاکارانه که مثل تمام گفتای او دروغ بود، زیرا همان ورزشکارانی که او میگفت دوست دارد همگی تارمار شدند و بعضی ها نیز مثل حبیب خبیری بازیکن تیم هما و کاپیتان تیم ملی، مهشید رزاقی مدافع بلند قامت میانی تیم هما، حمید اطرتی بازیکن داری اهل لایجان و دانشجو مسالی ورزش، کشتیگیر فرنگی کار اسپانی به نام هوشنگ منتظر ظهور، فروزان عبدی عضو تیم ملی والیبال زنان ایران، نازنین عظیم‌زاده عضو تیم ملی ژیمناستیک زنان ایران، شهلا شهدوز عضو تیم ملی تنیس رومیز زنان ایران، جواد نصری عضو تیم شمشیربازی ایران و بسیاری چهره‌های دیگر به جوهای اعدام روانه گشتند. سوای قهرمانان ایرانی که جمهوری اسلامی آنها را اعدام و زندانی کرد، بسیاری از چهره‌های برجسته ناگزیر به ترک ایران و به نوعی مهاجرت ناخواسته و تبعید تحمیلی شدند که میتوان به قهرمانان و افتخار آفرین‌هایی چون محمد بیاتی، جلال کشمیری، مسلم اسکندر فیلابی، پرویز قلیچخانی، مصطفی عرب، بهرام مودت، کریم قیاسی، حسن نظری، حسن نایباغا، عباس نوروزگار، علیرضا خورشیدی، حسین فداکار، آندرانیک اسکندریان و ده‌ها قهرمان بزرگ ایران نیز اشاره کرد. در همین رهگذر می‌بینیم که پس از حوادث به اصطلاح انتخابات سال 88 ریاست جمهوری اسلامی، احسان خرسندی مهاجم سابق تیم پرسپولیس از سوی ماموران رژیم به بند کشیده می‌شود و نه تنها آینده ورزشی او بلکه زندگانی خصوصی خرسندی نیز دچار آفت می‌شود. فرشید فتی از پینگ پونگ بازان قدیمی ایران که به جرم فعالیت تبلیغ دین مسیح در ایران دستگیر و به 7 سال زندان محکوم می‌شود. حمیدرضا محمدی معروف به ماهان از قدیمی ترین زندانان سیاسی و برادر غلامرضا محمدی قهرمان و سرمربی سابق تیم ملی کشتی آزاد که در زندان به سر می‌برد. بهادر علیزاده رزمیکار و از پیروان ابراهیم میرزایی است. میرزایی که هوادارانش او را پروفسور می‌خواندند از نظامیان برجسته ارتش پهلوی و مبتکر سبک رزمی کونگ فو توآ است و با حساس شدن نهادهای امنیتی به این گروه، میرزایی ناپدید شد و حالا نزدیک به 20 سال است که کسی از او خبری ندارد. کاظم فریدیان که دیدن چهرهش در دادگاه گروهی 88 برای جامعه کوهنوردان یک شوک بزرگ بود، فریدیان اولین فاتح ایرانی قله معروف کیتو و از کوهنوردان شناخته شده در شامگاه 26 خرداد حوالی میدان ونک دستگیر شد. اواخر تابستان گذشته دو والیبالیست کرد هم به جمع ورزشکاران زندانی پیوستند. فاتح خسروی عضو تیم بوکان و نامدار رحمانی که به فاصله چند روز به اتهام هواداری اصحاب کرد اپوزیسیون دستگیر شدند. و از سرنوشت این دو ورزشگاه هیچ خبر تازه‌ای در دست نیست. علی عباسی جزدانی از فعالان دانشجوی مازندران و قهرمان کشتی آزاد، خرداد سال 1388 در تجمع اعتراضی دانشگاه مازندران دستگیر و به 6 ماه زندان و 15 ضربه شلاق محکوم شد. در ارتباط با ورزشکاران اعدامی به دست رژیم اسلامی و قلقم قهرمانان ایرانی، پرویز قلیچخانی بهترین بازیکن تاریخ فوتبال ایران و مدیر مسئول و سردبیر مجله وزین آرش در شماره 109 چنین می نویسد: فوتبال کوچه بی انتهای خاطره ماست، کوچه که تا انتهایش ندویده، لجنزار حکومت اسلامی ما رو در خود کشید و خلاصی از آن آرزوی دیرپای مان شد. امجدیه، حجب، رضا چاشا، عطا بهمنش، مبشر، سرودی، مهراب، بهزادی، کلانی، حجازی بخشی از خاطرات ما شدند. آقا فکری، منصور خان امیراصفی جایشان را به تیر خلاصدنها بخشیدند. مجید قدوسی و سردارهای سپاه و امنیتی ورزش را به زباله بدل کردند. کجاست جان پهلوان تختی که خاطره تابوتش هنوز بر شانه مردم است؟ تختی کجاست تا ببیند حمالها و پوچیهایی چون رضازاده لقب جان پهلوان گرفتند و امیر تهرانی کشتیگیر مدال‌آور و برنده یوردانوف روسی سر از زندان اوین درآورد و شلاق به دست بازجوی 209 شد؟ مجید قدوسی به کار مصاحبه گرفتن از حبیب خبیری بود و لاجوردی رئیس زندان اوین تناب و گلوی حمید اطرتی سفت کرد تا بخشی از خاطراتمون را حلق‌آویز کند. امجدی مرد و محمد بوقی و حسن تارزان و سهراب سیبیل جایشان را به لیدرهایی دادند که مواجبشان برابر با بازیکنان است و به اشاره سرداران سپاه آدم کله پا می‌کنند. Thank you.
به این ترتیب جامعه ورزش ایران و ورزشکاران وطن پرست و مردم دوست و آزادی خواه در حکومت جمهوری اسلامی همگان در تنگنا و شرایط سخت قرار داشتند و بسا تا پایان عمر حکومت دیکتاتوری پابرجاست. جمهوری اسلامی از همان آغاز تا امروز همیشه نشان داده که هیچ مخالف و مخالفتی را تحمل نمی کند و ورزشکاران ایرانی نیز مثل دیگر گروه ها قربانی پرشمار دادند. بیگمان اگر پوریای ولی و جهان پهلوان تختی نیز در دوران جمهوری اسلامی حضور داشتند، هرگز با این رژیم کنار نمی آمدند و با زندان و اعدام همراه می شدند. خبیری چطور اعدام شد؟ به نظر من خبیری هم یکی از همین موارده. موقعی که لاجوردی تو زندان اوین بود واقعا بی ربط‌تر، یعنی همشون همینطور این دوره بود، ولی خیلی بی حساب کتابتر حرکت میکرد. به همین خاطر فشار منتظری اینا یه مقدار باعث شده بود که تصویب بشه که کسانی که حکم اعدام میگیرن باید حکم اعدامشون بره قم و اونجا تایید بشه. اگه تایید نشه اعدام نکنه. اینو قرارو گذاشته بودن. حبیب از هوادارهای سازمان مجاهدین بود و بسیار انسان شریفی بود. نه اون علا اطرتی بچه‌ای بودن باید. که به هر حال اتحاد الان یکی از کسایی بود که واقعا انسان نازنینی بود. الان که راحت لاجوردی زیر شکنجه و اینا کشون تا دم مرگ و کشتش، ولی حبیب پروندهش رفته بوده قم. تو قم تایید نمی کنند پروندهشو و قرار میشه میگن نه اعدام نشه. ولی معلومه که کسانی اونجا تو قم بودن میفهمن که این هیئت این تصمیمو گرفته میره ورسه پرونده رو تا صبح بره اوین دست لاجوردی. لاجوردی شبونه اعدامش میکنه. لاجوردی شبونه اعدامش میکنه. و یکی از کثیف‌ترین کارا، تو تنها حبیب نبوده، خیلی جای دیگه هم همین کارا رو کرده. وقتی مادرش میره ببینش جسد رو تعبیه چون انتظار نداشت که اعدام بشه. یعنی این یکی از مواردیه که باز به نظر من باید روش کوبید، روش گفت، اینو به ورزشکارا گفت. گفتن یکی از بهترین ورزشکارای ما بوده اینو علا اطرتی. فوتبالیستایی که هستن، آقا این جمهوری اسلامی اینا رو اعدام کرده. خب برای همین آخه من نمیدونم چجوری میشه که آدم فکر کنه که این بچه‌ها فقط الان دنبال فوتبال بازی کردن تنهای خودشونن. چه اشاره به فوتبال الان ایران کردی، تا چند از مسائل روز فوتبال ایران دنبال میکنی و این مناظره اخیر محمد دادکان با کفاشیان یا مسئله کارلوس کیروش؟ ما میخوام بدونیم واقعا شما به عنوان یکی از بهترین بازیکنان تاریخ فوتبال ایران که با مربیان بسیار خوبی هم کار کردی، واقعا در رابطه با کیروش و آمدنش چی فکر میکنی؟ راستش امیر، من همه جا پیش اومده این سوالا، گفتم آقا من دنبال نمیکنم، ولی واقعیت اینه دنبال میکنم. من دنبال میکنم. خب منتها دنبال میکنم، هرس و جوش دارم برای خود. جایی هم یعنی نه اعتقاد زیادی دارم این دستگاه ارتباط جمعی تو خارج، چون واقعا مسائلی اتفاق افتاده که بسیار بسیار ناگواره. من برای تو گفتم، من اگر تو شخص تو نبودی من حتی اندیششم نمیمدم، با اینی که تلویزیون های دیگه گفتن نمیرم، به خاطر علاقه به تو و دوستیه. چرا؟ همین اندیشه برنامه ای داشت راجع به چندین برنامه متوالی با عرفان قانعی فر. ببین عرفان قانعی‌فر پروندهش تو آرشش، من نمیگم، ولی تو پرونده تو آرش 108 هست. تمام اسنادش هست که این با وزارت اطلاعات کار میکنه. من تعجب میکنم چرا نمیبینم، ولی فرض کن این تلویزیون ها وردن از جمله اندیشه مرتب بلنگو داشتن دستشون و اینا مصدقو زدن با همراه ثابتی هر دوتا، نمیدونم ملیونو زدن، چپارو زدن، شریعتی رو حتی زدن، سروشو زدن، ولی کاری به جمهوری اسلامی نداشتن. و من تعجب میکنم بازم این آدما تو این دستگاه ارتباط جمعی رفت آمد دارن و امروز بی بی سی و وایس آمریکا عرفان قانعی‌فر میاره با علی فراستی مسئول یکی از معاونین اداره سوم ساواک و توجیه میکنن شکنجه رو. خب وقتی شکنجه توجیه میشه یعنی جمهوری اسلامی توجیه میشه. خود جمهوری اسلامی میگه اینا دیگه هستن، همین دارن میگن، کارشناس هم داره میگه. برای همین وارد نمیشم، بهتر تو خودم میمونه. نه okay. دنبال کردم واقعا این نبوده، تا اونجایی که احساس بکنم نیاز داشتم بدون. خب نظر چیه؟ من اعتقاد دارم که کیروش آدم بسیار شالاتانیه و بسیار آدم موزی، پول دوست و فرصت طلب. ببین ما وجود نداره هیچ مربی در هیچ کشوری بره مسابقات جام مثلا ملت‌ها یا جام جهانی، تیمی که مثلا دو سال قهرمان جام جهانی بوده بره جام جهانی،
بعد ببازه اوت شه، هیچی نشه، بعد برگرده تو فرودگاه بگه قهرمان اصلی جام جهانی ماییم. کاری که کروش کرد، جام ملت‌های آسیا رفته، جام ملت‌های آسیا ایران 16 سال 3 دوره قهرمان جام ملت‌های آسیا بوده، رفته اونجا یک چهارم اوت شده. تو فرودگاه رفتن دار و دسته همین امنیتیایی که تو فدراسیون تربیت دهن سازماندهی کردن پیشواز و رسیده با اون دستبندی که آرم جمهوری اسلامی رو دستش و امثال هم با خنده قهرمان اصلی جام آسیا گفته منم. خب نگاهی تو چیه؟ چرا این کارو با کیروش میکنه؟ به نظر من امنیتی ها میخوان، نظر شخصی ما ها، فوتبال ایران سر و سامان درستی نداشته باشه. هر چی سر و سامان درستر داشته باشه، به علم فوتبال نزدیکتر بشه، به سازماندهی خوب داشته باشه، بعد مگه مریض این سازماندهی تو اداره اقتصادم انجام نشه؟ مگه مریض مدیریت وقتی خوب هست مثلا تو نمیدونم شهرداری مدیریت خوب نباشه؟ همه که اینا به هم ربط داره. مدیریت ها مدیریت های به قول معروف نمیدونم چجوری بگم که آبروریزی نشه. به یه تبلی تو میگی که اینا میرن در واقع پشت کیروش قایم میشن. اینا کیروش رو برای این لولو سرخرمن دارن که آقا بگن ما مربی خارجی آوردیم. ببین اینجوری نی، پول اونجا هنگفت داره میره، پول مال پول درآمد نی، پول نفت دارن میدن، پول مردم، پول مردم دارن میکشن. این وسط هم حیف و مل میکنن، هر کی هم هر جا پول میدوزه میاد یه باشگاه میخره، سهم یه باشگاه رو میخره، میاد تو باشگاه، از بابک زنجانی بگیر تا این یکی که علی پروین رفیقش بود به هدایتی، اینا میان یه تیم فوتبال میخرن و این پولا رو حیف و مل میکنن. به نظر من این مثلا فرض کن همین مناظره داتکان و همین کفاشیان، خب هر دوتا سابقه داشتن، هر دوتا بودن، چه گلی کدومشون زدن به سر؟ منتها چون دعوای خانوادگی، خب طبیعیه اونا میتونن یه مقدار خط قرمز رو حفظ بکنن، ولی بیان وایشن جلو همدیگر افشا بکنن، انگار دلشون به حال ورزش ایران میسته. حسین کلانی و چند تا بازیکن دیگه بارها رفتن تو ایران مرسه فوتبال بزنن، نتونستن، اجازه ندادن بهشون، نذاشتن بزنن. جمهوری اسلامی در همه این سالها از نام و تصویر پرویز قلیچخانی ترس و واهمه داشت و تا همین 3-4 سال پیش هیچ نام و عکسی از این چهره بزرگ ورزش ایران در رسانه‌های رژیم وجود نداشت. اما گذر زمان امنیتی‌ها و اطلاعاتی حاکم بر مافیای فوتبال جمهوری اسلامی را در این سالهای اخیر به برنامه و ترفندهای تازه رسانده تا به شکل وقیحانه به سراغ پرویز قلیچخانی بیایند تا شاید بتوانند او را به اصطلاح بزنند. در همین ارتباط و همزمان با روی کار آمدن دولت تدبیر و اعتدال به ریاست حسن فریدون روحانی و نقش‌های تازه در این راستا، مجله به نام دنیای فوتبال تولد پیدا کرد تا با شکل و شمایل دگرگون و نوشته‌های نوظهور بتواند یاری باشد برای فصل تازه در عمر سیاه نظام جمهوری اسلامی. این مجله به ظاهر فوتبالی در همین آغاز انتشار نشان داد تا چه اندازه مجری برنامه‌های بیرون آمده از امنیت‌خانه‌های نظام ولایت فقیه است. در دومی شماره مجله می‌بینی که با ترفندی کثیف و فریبکارانه چند سفر به پرویز قلیچخانی، بزرگترین بازیکن تاریخ فوتبال ایران، اختصاص داده تا با خیال خود ریشه بر ریشه این چهره استثنایی و مردمی ورزش ایران بزند. اصلاح طلب‌های دنیای فوتبال از یک سو به ظاهر به تایید و تعریف فوتبال قلیچخانی پرداختند و از سوی دیگر خواستند 40 سال فعالیت‌های اجتماعی و مردمی پرویزخان را زیر سوال ببرند و بگویند که اگرچه در فوتبال دارای جایگاه شاخص و برجسته است، اما به لحاظ دانش سیاسی و اجتماعی مردود بوده و خود باعث پایمالی چهره خود شده است. مجله دنیای فوتبال مثل هر چیز دیگر در جمهوری اسلامی دارای دو چهره است که روی ظاهری آن در فوتبال و ورزش به چشم می آید و روی دیگر آن در واقع چهره اصلی و کثیف آن بوده که دنبال کننده برنامه‌ها و دسیسه‌های مقامات امنیتی رژیم است. این مجله درباره پرویزخان قلیچخانی کوشید تا تمام تلاش و کوشش این شخصیت بزرگ ورزش ایران را برای مبارزه با دیکتاتوری و فراهم آوردن آزادی در وطن را بیرنگ سازد و حضور او در راهی بجز فوتبال را سراسر خطا و اشتباه نشان دهد. اوج رذالت این شماره دنیای فوتبال آنجاست که در سرمقاله میگوید کشوری که بزرگترین حسنش رفعت و بخشش است، شاید هم بشود روزی پرویز قلیچخانی را در ایران دید. مردی که اگر در ایران زندگی کند حتما واقعیت‌های موجود را خواهد پذیرفت و یاد نبریم که ایران برای همه ایرانیان خواهد بود. نویسندگان مجله دنیای فوتبال به خواستای وزارت اطلاعات و نقش‌های امنیتی می‌نویسند که قلیچخانی اگر در فوتبال به عنوان بهترین بازیکن ایران نامیده می‌شود، در مقابل او در زندگی اجتماعی و سیاسی خود کاملا در بیراهه حرکت کرده تا جایی که مرتکب خودزنی شده
تا هیچ جایی در میان جامعه ایرانی نداشته باشد. پرویز خان، پاسخ شما بعد از نزدیک به 2 سال که سکوت کردی به مجله دنیای فوتبال چیه؟ من راستش موقعی که در مجله دنیای فوتبال در اومد، بعد خود سردبیر برای من فرستاد اینو، آقای علی عالی، یه یادداشتی هم گذاشته بود. من یه بار مجله رو خوندم، بالاخره خب نکاتی برام بود، 2 بار خوندم، 3 بار خوندم و گذاشتم کنار. یه هفته بعدش دوباره رفتم یه بار خوندم، چون دوست داشتم که یادداشتی برای آقای علی عالی بفرستم، تشکر یا نقدی هر چی که هست. راستش دیدم که اطلاعاتی های جمهوری اسلامی به نظر من خیلی هوشیار کار کردن، هوشیار از این زاویه که تشخیص دادن در این شرایطی که الان روحانی اومده و مسئله اقتصاد تو ایران ورشکسته است، وضع مالی مردم خوبه، یا آزادی های سیاسی رو درش یه خورده شل کنن. به همین خاطر خب این مجله در اومد. قبل از این مجله، مجله شرق در میاد، اون یه مجله دیگه بود باز مهرنامه، اونم در میاد، فرهنگی اجتماعی سیاسی. آره دقیقاً. ببین اینا شروع کردن تو دوره روحانی، هر کدوم از مجله ها به فراخور به قول معروف تخصصشون رفتن دنبال این که اینو جا بندازن و در واقع تاریخ سیاسی خودشونو در اون مسئله مشخص بنویسن. مثلا مهرنامه میره روب امیر پرویز پویان، میخواد چریکا رو بزنه، برای اینکه چریکا رو بزنه بگه میره یه پرونده سازی میکنه که این بی سواد بوده، از اسلحه میترسه، یعنی در واقع کثیف‌ترین چیزایی که لایق خودشونه با زبانی که لایق خودشونه به عنوان سردبیر میشینن میزنن. خب کسی هم نیست اونجا، نشریه هم نیست که واقعا به این برخورد بکنه، مگه تو خارج. خارج هم صدای خارج اینجوری نیست که به صدای مردم برسه. جمهوری اسلامی امکانات تبلیغیش، لشکر به حساب سایبریش بسیار قویه، بسیار کار کرده و برای همین جلوس. پس هدفشون با دنیای فوتبال چی؟ هدف دنیای فوتبال هم همین بود که بیان تو زمینه ورزش، برن سراغ آدمایی که اگر یه جای کوچیکی تو مردم ایران دارن بزنن. خب اینا دیدن 35 سال، 34 سال، آره 35 سال همیشه سانسور بودم، نمیذاشتن خودشون نوشتن، نمیذاشتن عکس رو تار میکردن، اون تیکه رو میبریدن از فیلمی که مسابقه فوتبالی پخش کردن با صدای آقای روشنزاده، صحنه‌ای که شما توپ زیر پاده صدا رو پاک کردن، انگار شما بازی نمیکنه. و اینا دیدن که واقعاً یعنی که علارغمی که خودشون نوشتن که اینجوریه، دیدن نشده، من فراموش نشدم برعکسی که اینا میگن. که من تو مردم فراموش شدم، خب معلومه نسل جوان کمتر میشناسه، ولی تو خانواده ها هست، همین نسل جوان هم چی که به فوتبال گذشته میخواد بره هست. گفتن بهتری که ما حالا بیام بگیم آقا اینا چیزه، ما بیام خودمون این حرفا رو بزنیم، در کنارش اون وقت اون چیزی که مورد نظرمونه پیش ببریم. به همون زدنی که میگی، خراب کردنی که میگی، نمیدونم دختر شناگری که خودکشی کرد و همه اینا، و به مسائل اخلاقی هم بپردازیم، بعد یواش یواش مسائل شخصی رو بکشیم وسط، یعنی از این واقعیه شروع کرد. ولی خوشبختانه بعد از اینکه مجله در اومد و چاپ اولش هم تموم شد، چاپ دوم، تماسایی که از ایران با من گرفتن، همه گفتن اینا اومدن تو رو بزنن، خراب بکنن و خیلی کثیف برخورد کردن. شما اگر این عکسی که اول دوسیه آورده نوشته تصویر یا تصور، مجسمه، یکی از کثیف‌ترین کارهاییه، یعنی برای یکی میکنم و واقعا من پوست کرگدن داشتم وایستادم، اینو واقعی میگم مقابل این. و خب این کارها رو کردن، ولی تو مردم خاطراتی مردم داشتن از این بازی دوره ورزشی من و حتی از اون مسئله سیاسی، همون دستگیری دوره شاه، زندان رفتن، اومدن پای تلویزیون گفتن آقا منو ببخش، همه اینا باعث شده بود که از من یه چیزی داشته باشن که به این راحتی تو تاریخ میگم نمیتونن حذفم کنن و نتونستن حذف کنن. برای همین من جواب آقا عالی رو ندادم.
یعنی واردش نشدم. گفتم اونا نوشتن چه بهتر مردم قضاوت بکنن، یا دیگران اگر میخوان چیزی بنویسن دیگران بنویسن، من نرم پای اینکه وارد دهن به دهن با اون مجله بشم یا بخوام بگم. ولی تحلیلم اینه راجع به مجله. من خودم رو در حد امیر پرویز پویان و جزنی نمیدونم بگم اونا رفتن اومد، ولی تو محیط ورزش آره اینی جزنی هم، تو محیط ورزش این امیر پرویز پویان هم، پس باید بیاد منو بزنی دیگه. اونجا امیر پرویز پویان سرآمد چریکاست، تئوریسینه، جزنی بنیانگذاره، جزنی یکی از مهمترین تئوریسینای چپ تو ایرانه بعد از حزب توده، نه که توده ای نبودن. خب باید اون رو رفت زد دیگه، اگه قراره برن چپو بزنن تو ورزش هم، اگه قراره بزنن باید بیان منو بزنن دیگه. خب طبیعیه دیگه، من ناراحت نمیشم دیگه، مشکلی ندارم با این. پرویز خان یه بخشم داشتیم راجع به پرسش‌های فیسبوکی، به علت کمبود وقت برنامه شاید نتونیم بهش بپردازیم، اما کلن سوالای فیسبوکی برای این محور بود که شما چرا انقدر زود از فوتبال خدافزی کردی، اگه ممکنه خیلی خلاصه توضیح. من البته نوشتم تو همین آرش 110 یه اشاره‌ای کردم تو این مقدمه که آرش رو چرا خودم بستم در اوج آمادگی و فوتبالم هم همین بود. و واقعا من اون موقع میتونستم بود، به همین خاطر که رفتم ارتکویک و تو ارتکویک بازی کردم، اومدم آمریکا بازی میکردم و فکر کردم که دیگه هر ورزشکاری هر کاری یه دوره بازنشستگی داره. اگر اون کسی که به اون کار وابسته است یا کننده اون کاره خودش برسه به این که از این لحظه به بعد دیگه باید بره کنار و واگذار کنه به نیروی بعدی، مخصوصا تو ورزش. و حتی من اعتقاد دارم تو سیاست هم اینه، تو فعالیت اجتماعی هم اینه، به عنوان یه به حساب سیاست مدارم اینه، باید یه موقعی یه جایی بعد از سالها کار تو سیاست باید بکشه کنار. من یکی از دلایلی که کمترم الان میام اصلا همینه، من به سن 70 سال رسیدم، کاری که باید میکردم یا اون مقدار اندکی که از دستم برمیمده انجام دادم، از این به بعد نمیتونم انجام بدم کار. به جای اینکه منو بذارن کنار تو تیم ایران بیام برن نقشه بریزن، خودم رفتم کنار، خیالم راحت کردم. پس در واقع چون اشاره کردن که شما راضی نبودی به بازی خدافسی، ولی نه من اتفاقا بذار این همینجا اشاره بکنم، من با آتابای کامیز، آتابای آخرین رئیس فدراسیون تماس دارم، خیلی هم دوستش دارم، رابطه خوبی دارم باهاش، انسان شریفیه و اون حالا با دربار بوده، من مشکلم نی. هم اون موقع در واقع خود آپای آتابان در جریانه، من واقعا می‌خواستم برم کنار قبلش، ولی حشمت موقعی که مربی تیم ملی شد برای المپیک 76 خواست که من بیام بازی کنم المپیک 76 و قرار بود من بذارم کنار بعد المپیک 76. یه روز مسابقه با مجارستان بود، نمیدونم چرا حشمت اومد تو لباس کنی وسط آفتیم، گفت پرویز، آتاباینا گفتن که پرویز بره بهتره، اگه می‌خواست بره الان بره. یه دسته گل گرفتن آوردم، گفتم باشه، آوردن اینا که حتی مربی اون تیم برگشت گفت من تعجب کردم این داره خدافظی میکنه. و خیلی هم خوشحال شدم و از اون به بعدم بازی نکردم، چون بعدش هم تصمیم گرفتم بیام خارج. با چه بدبختی علی عبدو کمک کرد، و اگر عبدو نبود من رفتم پرسپولیس، عبدو قول داد که اجازه خروج من از پرویز ثابتی میگیره، چون اجازه خروج نمیدادن و گرفت. و بعدم اومد گفت میخوای بگی چیکار میکنم، میرم دوره مربیگری اینا ببینم. به هر حال ممنونشم که اون آخرین لحظه های زندگی عبدو این کارو کرد که من چون زن و بچه‌مو دو سه سال قبل فرستاده بودم، تصمیم داشتم بیام که اجازه نمیداد ساواک از کشور بیام بیرون. پس خوبشه بالاخره اواخر فوتبال با خاطره خوبی شما تموم شد. خواهش می‌کنم. یه اشارم الان به مسئله خانوادگی، چند تا بچه داری پرویز خان؟ من دو تا دختر دارم، یعنی در واقع سه تا دختر دارم. دو تا دخترم در آمریکاست، حاله و هولدوز، که یکشون طرفای کاناداست البته بزرگی حاله، با دو تا بچه‌هاش. دختر کوچیکم با بچه‌اش آستین تگزاس، دختر کوچیکم هم که 27 سالشه تارا، اونم پاریس پیش خودمه. پرویز خان قلیچخانی بی‌نهایت از حضور در برنامه ورزش و اندیشه سپاسگزارم. خیلی ممنون، منم همچنین امیدوارم که دوباره هم دیگر فرصت هایی باشه که ببینیم. حتما. بینندگان محترم، بخش دوم و پایانی گفتگو با پرویز قلیچخان اینجا پایان میرسه. در ضمن پرویز خان، ما همیشه در انتهای برنامه یک آهنگ هم پخش میکنیم. من میخوام اگه امکانش باشه انتخاب این آهنگ رو به عهده شما بذاریم. انتخاب آهنگ خیلی سخته. ولی نه، من چون خیلی دوست دارم شاهین نجفی رو و کاراشو، و یه شعر زیبایی، کار زیبایی داره راجع به فرزاد کمانگر. درسته. کردیه که معلم بود مثل صمد بهرنگی و جمهوری اسلامی اعدامش کرد و
به نظر من جا داره که یادی هم از فرزاد کمانگر بکنیم و مناسبارم داره با فضای برنامه با در واقع شاهین نجفی عزیز که این کار خوب انجام داده. بینندگان محترم با پخش این آهنگ به شما بدرود میگم و تا هفته آینده همین روز همین ساعت خدا نگهدار. برباد از دست رفتیم دریا دریا بنال پای کو دریا از من فردا شی میمونه بر جا اگه نخونم و نگم از تو فردا وقتی قلم کم میاره پیش بست تو وقتی از چشم میمزه از رسمت منو ببخش ببخش مردا هنکو به عزم جزم رسمت مرگ تو میشه شروع به شکوف گل بردا تو سر بالا رفتی پای چوب گدا وقتی خوف میندازه تو دل کفنه تو حتی میترسن پس بدن جسدت دیگه